برادر و خواهر عزیز، فراموش نکن که اینترنت و شبکه‌های اجتماعی برای تو فتنه است، یعنی آزمایش و امتحان است، چون که در آن هم کارهای گناه و هم کارهای ثواب خیلی آسان است. یک کلاس یا لایک ماندنی تو در زیر رسم و نوارهایی که الله از آن راضی نیست خودت و هزاران نفر را به گناه میکشاند و گناه آن تا زمانی که هست و دیگران آن را پهن میکنند حتی بعد مردنت هم در نامه اعمالت ثبت می شود. و اینچنین میتواند یک کلاس یا لایک ماندنی تو هزاران نفر را در کار ثواب شریک گرداند و حتی بعد مرگت هم در نامه اعمالت ثواب کسب نماید. این را من نمیگویم، این را خداوند در آیه 12 سوره یاسین میفرماید. برادر و خواهر عزیزم، پیش از آن که موسیقی، رسم و نوارهای زنان و مردان نیم برهنه و لوچ را به کسی میفرستی و یا در شبکه ها پهن میکنی، این سخن الله را خوب به یاد داشته باش. خداوند میفرماید: استعیذ بالله، انا نحن نحیی الموتى و نکتب ما قدموا و آثارهم و کل شیء احصیناه فی امام مبین. یقینا ماییم که مردگان را زنده می کنیم و آنچه را از عملهای نیک و بد که از پیش فرستاده اند و آثارشان را می نویسیم و همه چیز را در کتاب روشنگر یعنی لوح محفوظ شمار کرده ایم. سوره یاسین آیت 12. آثار هر چیزی که در شبکه ها پهن می کنی بعد مرگ هم باقی می ماند و ثواب و گناه آن در نامه اعمال ثبت می شود. پس پیش از آن که رسم و نوار یا ثبت‌های آواز و دیگر چیزها را با کلاس یا لایک ماندنت پهن می کنی و یا به کسی می فرستی، این سخن الله را خوب به یاد داشته باش. کاری نکن که بعد از مرگت هم در نامه اعمالت گناه ثبت شود. پناه به خداوند. و السلام علی من اتبع الهدى. بر بگرد ای طالب حق سوی راه مصطفی، سوی قرآن و کتاب و سوی احکام خدا. بر حذر باش ای جوان از فتنه های دشمنان، نیست بهتر از سلاح علم و دانش در جهان. بکن گرد و غبار از روی قرآن مجید تا پس از شام جهان روشنی